تسلیت میگم. حمزه، خورم هممون خیلی ناراحتیم. هیچ الان حواسش به هیچی نیست. مامانو یهویی از دست. بفرما بشین. باشه، شما بشینید لطفا. سلام علیکم. سلام علیکم. این خورمه. بازم این دخترم نامزد شده. مامان بزرگ تو چرا رفتی؟ شما نمیتونین منو ول کنین و برین. مامان بزرگ، من بعد شما کاملا تنها میشم. من به جز شما هیچکیو ندارم. شما نمیتونین برین. مامان بزرگ، من کاملا تنها میشم. مامان بزرگ، مامان بزرگی، شما اصلا به من فکر نکردین. شما چرا رفتین مامان بزرگ؟ من بعد شما چی میشم؟ کجا داری میری؟ وقت اذان شده دیگه، باید جنازه رو بلند کنیم. بریم داخل، بریم. وقتش رسیده. صبور باش نمیذارم مامان دخترم. بزرگو ببرین. نمیذارم ببرین. شهناز، مراقب این باش. بریم پسرا. نه، کلمه شهادت. به هیچ وجه. حمزه لطفاً، الان زمان مناسبی نیست. من نمیتونم سایت رو روی زنای خانوادم ببینم هرگز، حتی اگه یه لحظه اتفاق بیفته. دوباره ما رو خط بکش. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.